امشب در 24 همزمان با خبر ساخت و ساز در عمق 80 تا 100 متری زمین در نزدیکی تأسیسات هسته‌ای نتنز، نیروی هوایی آمریکا تصاویری از بمب سنگرشکنش رو لحظاتی بعد از انتشار حذف کرده. گزارش رسانه‌های اسرائیلی از تحولات تازه در مسیر آشتی این کشور با عربستان، سفر محمد بن سلمان به بحرین برای مذاکرات بیشتر درباره عادی‌سازی روابط. انتقادها از مانور نظامی حزب الله و شبیه‌سازی حمله به اسرائیل. شماری از نمایندگان پارلمان لبنان گفتند این کشور نمیتونه یک جنگ تازه رو تحمل کنه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. خبرگزاری آسوشییتد پرس با استناد به تصاویر ماهواره‌ای میگه جمهوری اسلامی در حال ساخت سازه‌ای در عمق 80 تا 100 متری زمین در نزدیکی تأسیسات هسته‌ای نتنز. آسوشییتد پرس نوشته ابعاد این پروژه نشون میده تهران میتونه از این سازه نه تنها برای مونتاژ سانتریفیوژ بلکه برای غنیسازی اورانیوم هم استفاده کنه. جمهوری اسلامی پیشتر گفته بود سایت جدید رو جایگزین مرکز مونتاژ سانتریفیوژهای نتنز که در انفجار و آتش‌سوزی 3 سال پیش تخریب شده میکنه. خبر ساخت این سازه در حالیه که نیروی هوایی آمریکا 20 روز پیش تصاویر نادری از بمب JBU 57 منتشر کرد که برای نابود کردن تأسیسات هسته‌ای در عمق زمین طراحی شده. نیروی هوایی آمریکا این تصاویر رو همان روز به دلیل اطلاعات حساسی که درباره این بمب سنگرشکن افشا می‌کرده از صفحش برداشته. این بمب 12 تنی میتونه پیش از انفجار تا عمق 60 متری زمین نفوذ کنه. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن اینجا در استودیو با ماست. با حذف این تصویر بمب سنگرشکن شروع بکنیم. وقتی که منتشر شده آمریکایی‌ها بهتر از هر کسی میدونن چیزی که رو اینترنت رفت دیگه رفته، حذفش نمیدونم حالا چقدر بهشون کمک میکنه. والا چرس کنم شاید به خاطر PR ارتش آمریکا باشه که شاید نخوان در این موقعیت خیلی یک تصویر تهاجمی علیه جمهوری اسلامی نشون بدن یا چه دلیل دیگه میتونه داشته باشه. اون جزئیاتی که روی بدنه این بمب نوشته شده بوده با توجه به اینکه خب دوربینه الان خیلی وضوح بالایی دارن و کوچکترین نوشته ها رو میشه با بزرگنمایی روی اینا خوند، نشون میده که از چه نوع مواد منفجره‌ای تشکیل شده سر جنگی موشک، دقیقاً چقدر وزن داره. این جزئیات رو شاید تا پیشتر ما نمی‌دونستیم، فکر می‌کردیم حدود 13 تن وزنش بوده، حالا مشخص شده که 12300 کیلوگرم بوده. یا ماده منفجره PBX 114 که یک ماده منفجره پلیمری با قدرت انفجاری خیلی بالا هست. فکر می‌کنم سال 2018 بود که یک سری ارتقاهایی روی این بمب ماپ انجام گرفت. بمب بزرگترین بمب غیر متعارف در خدمت ارتش آمریکا هستش و به نظر میرسه که قدرت نفوذ به تأسیسات هسته ایران داشته باشه. در فوردو میدونیم که فوردو 80 متر زیر کوه هست و گفته میشه که بمب ماپ میتونه 60 متر به بتون مسلح با استحکام 5000 PSI نفوذ کنه، 40 متر به صخره با استحکام متوسط نفوذ کنه و حدود 8 تا 10 متر هم به بتون مسلح 10000 PSI که میدونید که هر بتون مسلح میتونن بستگی به اون تراکم و نوع کیفیت سیمانش میتونن قدرت استحکامی مختلفی داشته باشن. و پس این احتمال رو میشه داشت که در صورتی که این بمب‌ها بتونن به دقت به هدفشون هدایت بشن و یک بمب وارد نقطه انفجار بشه و بمب دیگه دقیقاً بتونه از همون مسیر وارد بشه، یعنی همون کاری که آمریکایی‌ها در جنگ 1990 عراق خیلی انجام دادن، در کوزوو خیلی این اتفاق افتاد، میتونه به صورت تئوریک وارد تأسیسات اتمی فوردو بشه. ولی حالا در مورد تأسیسات جدید که الان 2-3 سالیه که دارن در نتنز روش کار میکنن، استحکامش بیشتره، ظاهراً ضخامت بیشتری هم زیر خاک هست، بیش از 100 متر. بنابراین یه مقدار تردیدهایی به وجود اومده که آیا این بمب‌های ماپ
که اصولا برای حمله به فوردو طراحی شدن آیا میتونن در تأسیسات جدید هم موثر باشن یا خیر؟ حتما برای جمهوری اسلامی به هر حال یکی از محاسباتش همین حملات احتمالی هست. اگر واقعا اونطوری که اسوسییتد پرس و بعضی خبرگزاری‌های دیگر دارن میگن میزان عمقی که الان تأسیسات هسته‌ای جدید ایران داره میره اونقدر عمیق باشه که دست کم به راحتی حتی بمب‌های سنگرشکن هم نتونن بهش نفوذ بکنن، چقدر معادلات رو عوض میکنه برای آمریکایی‌ها و برای اسرائیلی‌ها؟ برای اسرائیلی که خیلی عوض میکنه، چون به هر حال اسرائیلی‌ها نیازمند کمک عملیاتی آمریکا در این زمینه هستن. بمب‌هایی که اسرائیلی‌ها تا حال حاضر ما میدونیم دارن بمب GBU 28 هستش که میتونه به 5 متر بتون و حدود 50 متر خاک فقط نفوذ کنه. یعنی امکان برای تأسیسات نتنز خیلی کافی هست برای سالن‌های فعلی نتنز که در عمق 5.5 متر زیر خاک به اضافه 2.5 متر بتون هست، یعنی مجموعاً 8 متر زیر زمین هستن، کفایت میکنه، ولی به هیچ وجه برای حمله به تأسیساتی مثل فوردو یا تأسیسات جدید نتنز کافی نیست. بنابراین کمک آمریکا، استفاده از بمب افکن‌های B2 و همین بمب‌های GBU 57 خیلی لازم هست. برای خود آمریکایی‌ها احتمالاً باید مجدداً برن به طراحی، به دفاتر طراحیشون و یه مقداری این بمب‌ها رو قوی‌تر بکنن، احتمالاً موتورهایی روشون نصب بکنن که بتونن شتاب اولیه بیشتری به این بمب‌ها بدن، قدرت نفوذشون رو بیشتر بکنن. یا ولی اینی که میگید به این راحتی‌ها گمان نمی‌کنم باشه. بوروکراسی اداری و ارتش و اینا همه کلی زمان می‌بره. اگر مسئله زمانی اینجا خیلی فرق می‌کنه با سال 2012 یا زمانهای پیشی که باز تهدید بمباران ایران بود. الان اون ترشولد خیلی کوچیک‌تره. ایران چند روز بیشتر با ساختن بمب و مواد هسته‌ای لازم فاصله نداره. خیلی فرق می‌کنه با دوره‌های قبلی. با در جنگ سال 92 دیدیم آمریکایی‌ها چون واقعا احساس نیاز می‌کردن به حمله به نفوذ کردن به تأسیسات بتونی عراق در زیر شهر بغداد، بمب GBU 28 رو در عرض چند هفته تونستن بسازن. بنابراین اگر نیاز احساس بکنن میتونن در زمانی خیلی کوتاهی بمبی که واقعا بتونه هدف‌های جدید رو از بین ببره توسعه بدن و به مرحله ساخت برسونن. اگر این راه حل در دسترس نباشه یا نشه یا نتونن یا هر مشکل دیگری، آیا گزینه دیگری نظامی در دست آمریکایی‌ها هست؟ ما قبلا در برنامه شما هم صحبتش کردیم، بعضی از دوستان انتقاد کردن. به هر حال اگر هیچ امکان نفوذ به یک هدف مستحکم شده با استفاده از روش‌های متعارف وجود نداشته باشه و اگر واقعا تصمیم بگیرن که باید اون هدف رو از بین ببرن، احتمالاً استفاده از سلاح‌هایی که سر جنگی تاکتیکی که سر جنگی غیر متعارف داره مثل هسته‌ای دوباره مطرح میشه. چیزی نیستش که غریبه نه برای مبارزه با برنامه هسته‌ای کشور از سلاح هسته‌ای علیه همون کشور خیلی عجیب هستش و امیدوارم هیچ وقت به اون مرحله نرسه، ولی به هر حال این احتمالی هستش که هر اصطلاحاً تارگتیری اینو در نظر خواهد داشت اگر به روش‌های متعارف نتونه به هدفش برسه. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن، اینجا در استودیوی ما در پایتخت آمریکا. ساعتی پیش کانال 12 اسرائیل اعلام کرد که ولیعهد عربستان سعودی برای مذاکره درباره عادی‌سازی روابط این کشور با اسرائیل به بحرین سفر کرده. بر اساس این گزارش‌ها بنیامین نتانیاهو و محمد بن سلمان در چند روز گذشته در همین زمینه به صورت تلفنی با هم صحبت کردند. به گفته کانال 12 اسرائیل این گفتگوها با وساطت بحرین و آمریکا صورت گرفته. همزمان جروسلم پست هم نوشته که مقامات اسرائیلی امیدوارن بتونن به زودی و همزمان با مراسم حج در عربستان پروازهای مستقیم از اسرائیل به این کشور رو راه اندازی کنند. بسیاری از تحلیلگران میگن پروازهای مستقیم یک مسیر بسیار مناسب برای مرحله بعدی مذاکرات عادی‌سازی روابط دو کشوره. بابک اسحاقی خبرنگار ما از تل‌آویو با ماست. بابک، این زمزمه ها چقدر در خود اسرائیل زیاد هستن و چقدر اسرائیلی ها فکر میکنن که شاید مسلمانان این کشور بتونن برای مراسم حج مستقیما به عربستان برن؟ بابک تو نداشتیم، نمیدونم اگر بتونی دوباره پاسخ تو بدی. خب به نظر میرسه که مشکل ارتباطی داریم با بابک اسحاقی خبرنگارمون در تل‌آویو. بابک، همکارانم میگن شاید الان ارتباطمون برقرار شده باشه، اگه دوباره شروع کنی ممنون میشم. من عذرخواهی میکنم هم از بابک هم از بینندگانمون که این ارتباطمون
دچار مشکل هست. بابک متاسفانه صدات رو نداریم، ولی ممنونم از تو. امیدوارم در ادامه برنامه بتونیم به سراغت بیایم. مانور نظامی یکشنبه حزب الله لبنان موجی از واکنش‌ها رو به همراه داشته. شماری از نمایندگان پارلمان لبنان گفتن این رزمایش در چنین زمانی در واقع تحریک اسرائیل و به خطر انداختن جان شهروندان لبنانیه. در این مانور تانک‌ها و موشک‌های دوربرد و میانبرد حزب الله نمایش داده شده و شبه نظامیان حزب الله حمله به خاک اسرائیل و گروگانگیری نیروهای اسرائیلی رو تمرین کردند. واکنش‌ها به قدرت‌نمایی اخیر حزب الله در مرز لبنان و اسرائیل موجب شده که وزیر اقتصاد اسرائیل بگه دولت این کشور درباره حملات راکتی به خاکش باید سیاست جان اف کندی رئیس جمهوری سابق آمریکا رو در پیش بگیره و حتی یک حمله موشکی دیگه از غزه و یا لبنان رو با حمله به موشکی به تهران پاسخ بده. اشاره این مقام بحران موشکی کوبا در سال 1962 که کندی هشدار داده بود در صورت شلیک حتی یک موشک از کوبا به خاک آمریکا، واشنگتن به مسکو حمله موشکی میکنه. همکارم مهدی جدینی اینجا در استودیو با ماست. چقدر این مقایسه که داره با بحران موشکی کوبا میکنه واقع گرایانه است یا بیشتر یه حرف سیاسیه؟ بیشتر میشه گفتش یه حرف سیاسی. واقعیتش اینه که فضا و شرایط و مقتضیات هم منطقه‌ای هم مقتضیات جهانی طوری نیستش که بشه همچین اتفاقی رو انتظار داشتش که به این سادگی ها رقم بخوره. واقعیت این هستش که در دوره حمله، در دوره تهدید، اون چیزی که موسوم به تهدید به خلیج خوک ها بودش و حضور نیروهای آمریکایی دهه 1962 دقیق‌تر بگم، شرایط و اقتضاعات و دندون نشون دادن این دو ابرقدرت در بازی هسته‌ای در حالی که فقط این دو رقیب بودن خیلی فضاش متفاوت‌تر از اون چیزی که الان هستش. اما اتفاقی که افتادش موضوع خود مانور بودش که خود مانور به خودی خودش از چند جنبه جالب و حائز اهمیته. اول اینکه حزب الله شاید برای معدود دفعاتی بود که این همه رسانه رو دعوت کرد و خواستش این نمایش رو بده و این مانوری که بودش نیروهای ماسک زده حزب الله بودن اومدن و با نمایش ابزارالات و ادوات مختلف اومدن نمایش دادن. همونطور که اشاره کردین موشک‌های میان برد تا دور برد و نمایش دادن، از ادوات مختلفی استفاده کردن، از پهپاد استفاده کردن. حتی شیخ صفی‌الدین هاشم صفی‌الدین شورای اجرایی حزب الله اومدش و سخنرانی کرد، حتی از موشک‌های هدایت پذیر دقیق صحبت کرد، هرچند که نمایش داده نشدش در این مانورها. این اتفاق افتادش که این مانور در منطقه جنوب لبنان جایی صورت گرفتش که خارج از شمول قطعنامه 1701 که ممنوع میکنه استفاده از تجهیزات نظامی و هم برای اسرائیلی و هم برای حزب الله بعد از جنگ 33 روزه تو 2006 که این قطعنامه صادر شد و نیروهای یونیفیل سازمان ملل اومدن تو این منطقه مستقر شدن. این اتفاق افتاد. البته این واکنش به این برگزاری این رزمایش واکنش‌های زیادی رو هم داشت، همونطور که بهش اشاره کردین. در خود اسرائیل برکات بهش واکنش نشون داد، وزیر اقتصاد و شهردار سابق بیت المقدس اورشلیم. در این حال تو خود لبنان هم واکنش نشون داد. نجیب میقاتی که الان متصدی پست نخست وزیریه و در حال تشکیل کابینه است به این اتفاق واکنش نشون دادش و در گفتگویی که با نماینده ویژه سازمان ملل داشتش گفتش که این اتفاق نباید به نوعی رقم بخوره و که تمامیت ارضی لبنان رو تحت تاثیر قرار بده. روزنامه اوکاز چاپ عربستان هم به این موضوع اشاره کرد که به نوعی حزب الله با این کار خواسته دولت لبنان رو تحت فشار قرار بده و ارزاندام بکنه و اشاره به این نقطه داشتش که به توجه به نقش کمرنگی که داشتش حزب الله تو حملات اخیر به مواضع نیروهای فلسطینی، یه جوری این چینش این مانور و اجراش یه جور قدرت نمایی و یه جور نمایش شاید ضعیفی بودش از اقتدار و اینکه ما هنوز وجود داریم و هنوز هستیم. که ما اینکه اگه به دقت نگاه کنیم می‌بینیم یک مانوری هستش که خیلی سر و شکل منظم نظامی نداره، بیشتر شبیه اجراهای جنگ نامتقارنه، مثلا موتور سوار که میان به شلیک میکنن به اهدافی. اینا
با سازوکارهای مانورهای مدرن این روز که مبتنی بر جنگ الکترونیکیه و عملا با ارتشی مثل اسرائیل که این هم از ابزارها و تکنولوژی و فناوری مدرن برخورداره، هیچ رویارویی نداره، هیچ نوع به قول معروف تحدی محسوب نمیشه، در این حال که یه جور شاید شهروندان رو تهدید کرده. یه نکته دیگه هم که این مانور داشت و شاید جالب باشه بهش اشاره بکنیم و مورد توجه رسانه‌های اسرائیل هم قرار گرفت، قسمتیش بودش که خط فرضی، مرز فرضی اسرائیل و لبنان رو بازسازی کرده بود و حملهشون به اون سمت مرز و ربایش یک سرباز اسرائیلی بود که این خیلی واکنش‌های زیادی و حداقل تو رسانه‌های اسرائیلی، تو بعضی از رسانه‌های اسرائیلی داشتش و بسیاری از این رسانه‌ها بهش به عنوان واکنشی حاکی از نحوه تفکر حزب الله نشون دادن که به این تفکر فقط فکر میکنن مثل همه گروه‌های میلیشیایی دیگه که میخوان فقط این ربایش انجام بدن. این نوع استراتژی یه گروه‌های تروریستی و همچنان مد نظر دارن و دنبال میکنن. حالا شکل و اندازه و کم و کیف خود مانور رو کنار بذاریم، همین هم بسیاری از لبنانی‌ها رو نگران کرده. الان می‌دونیم تو بحران شدید اقتصادی هستن، تورم سرسام‌آوری کشور داره تجربه میکنه، وضعیت سیاسی نابسامان. فکر میکنم آخرین چیزی که احتمالاً بسیاری از لبنانی‌ها میخوان یک نزاع نظامی با یک کشوری مثل اسرائیل. دقیقاً همینه. خیلی از کارشناسای نظامی حتی تو خود لبنان هم به این نگاه کردن به عنوان یک نوع تلاش حزب الله برای اینکه خودش رو نشون بده که هنوز موجودیت داره و هنوز اهمیت داره، در شرایطی که وضع اقتصادی لبنان به این قدر وخیم هستش و حزب الله درآمدایی که از ایران به دست می آورده به شدت تحت تاثیر قرار گرفته. این نوع واکنش و رسانه‌ای کردنش و تلاش برای رسانه‌ای کردنش شاید یک جور تلاش مذبوحانه، حالا به قول یکی از کارشناسای نظامی که به این موضوع پرداخته، الیاس فرهد، یک نظامی بازنشسته است و کارشناس نظامی لبنانیه که گفته این نوع نمایش‌ها حاکی از اینه که حداقل طرفین برای مدتی نخواهند به هم دیگه وارد جنگ و رویارویی بشن. ممنونم از تو. مهدی جدینی همکارم اینجا در استودیو با ما. مدیر کل وزارت دفاع اسرائیل ایال زمیر میگه ارتش این کشور برای مقابله بهتر با فعالیت‌های تهران به دنبال استفاده گسترده از هوش مصنوعی و سرمایه‌گذاری وسیع در این زمینه است. این مقام نظامی اسرائیل گفته یک سازمان ویژه برای استفاده از هوش مصنوعی و ربات‌های نظامی در ارتش اسرائیل تشکیل شده که یکی از اهدافش بالا بردن دقت و افزایش عمق عملیات علیه جمهوری اسلامی. ایال زمیر با اشاره به دستاوردهای گسترده کشورش در جنگ سایبری علیه تأسیسات اتمی ایران، اونها رو مدیون محاسبات دقیق با کمک هوش مصنوعی دونسته. آقای زمیر میگه هوش مصنوعی انقلابیه که چهره جنگ‌های آینده رو عوض میکنه. حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی و راهبردی از نیوکاسل با ماست. آقای آریان، چقدر واقعا هوش مصنوعی اونطور که آقای زمیر میگه داره کمک میکنه به برنامه‌های نظامی اسرائیل یا بیشتر یک گفتگوی در واقع تبلیغاتی است؟ کمک که تا حالا کرده. وقتی که فخری زاده رو کشتند، به هر حال بایستی یه سیستمی به کار برده باشند که بتونه چهره ایشون رو تشخیص بده و همسرش که بغلش نشسته بوده اون رو مورد هدف قرار نده. ولی به طور کلی اصلا هوش مصنوعی در ارتش‌ها، در زمینه نظامی، پدیده بسیار جدیدی است و خیلی از کشورها واقعا دارن تلاش میکنن. آمریکا، بریتانیا، کانادا، چین، خود اسرائیل، هند، همه اینا دارن سعی میکنن که از این دست صنایع نظامی استفاده بکنن و اسرائیل هم به هر حال برنامه‌ای داره به اون گونه که این مدیر کل گفته ما داریم به اینو برنامه جدیدی که میخوایم روش سرمایه گذاری بکنیم بیشتر برای اون چی که او دایره سوم گفته، یعنی کشورهایی که مرز مشترک با اسرائیل ندارند مثل ایران و مثل عراق. اما در سطح جهانی آمریکا برای مثال در سال 2017 7.4 میلیارد دلار برای هوش مصنوعی و ارتقای توانش در این زمینه هزینه کرده. چین میخواد تا سال 2030 ابرقدرت جهان باشه در زمینه هوش مصنوعی. اما چه کارهایی میشه ازش کرد؟ تا اونجایی که ما فعلا میدونیم مثلا در مورد میکروپهپادها
که آمریکایی‌ها 2 تا پروژه خاص دارن. اینا میکروپهپادهای قاتلن، یعنی به صورت خودکار این پهپاد پرواز میکنه 100 برابر هوش انسان واکنش میتونه نشون بده، سنسورهای مختلف میتونه داشته باشه، دوربینای ویژه تشخیص چهره میتونه و حتی اشیا رو تشخیص بده. مثلا برای نمونه با 3 گرم 4 گرم مواد منفجره میتونه هدف خودش رو از پای در بیاره. این یکی از نمونه هاشه. یا سربازای پیشرفته مثلا که آمریکا داره روش کار میکنه، یعنی یه سربازی که نصفش انسانه نصفش ماشینه، این میتونه هم شنوایی سرباز رو ارتقا بده، بیناییش رو به هر حال افزایش بده، اون توان جسمیش رو افزایش بده و حتی مغزش رو متصل بکنه به کامپیوتر برای دریافت اطلاعات فوری و دستورات فرماندهش. در زمینه رادارگریزی میشه ازش استفاده کرد که اسرائیل حتما این کار رو خواهد کرد. یا اینکه ربات‌های قاتل، ربات‌هایی که واقعا میتونن مستقلاً عمل بکنند بدون کنترل انسان. اینا که دارید تعریف میکنید خیلی از نکاتی است که اتفاقا آدمای مثل سم التمن و نمیدونم ایلان ماسک و بسیاری دیگری که در زمینه هوش مصنوعی فعال هستن از همینها نگران بودن و ابراز نگرانی میکنن که ممکنه آینده این چنینی باشه و اینکه چقدر به نظرتون این خطر وجود داره که این فناوری ها بالاخره مثل غولی است که از چراغ در میاد دیگه، همیشه که در دست کسانی نخواهد موند که پاسخگو هستن، ممکنه به دست یک گروهایی بیفته که بخوان اقدامات تروریستی بکنن، شهروندان عادی رو بکشن. چقدر مایه نگرانیه به نظرتون؟ مایه نگرانی هست، برای اینکه در حالی که برخی از اشخاص رو در سطح جهانی ما میدونیم که از این استقبال کردن و گفتن که میتونه واقعا انقلاب عظیمی رو در صنایع نظامی و غیر نظامی تولید بکنه، ولی مثل هر نوع پدیده جدید میشه ازش سوء استفاده بشه. در ارتش هم همینطور. و حتی اگر این تکنولوژی و این نوع سلاح‌ها حتی در سطح خیلی کوچک به دست افرادی بیفته، به دست افراد تروریست یا گروه‌های ناباب بیفته، میتونن ازش سوء استفاده بکنن. مثل اینکه مثلا یه گروهی بره یه بمب کثیف درست بکنه. این نبایستی این کار بشه، ولی این امکانش هست. به همین جهت اشخاصی حتی مثل دبیرکل سازمان ملل مخالفت کرده از ارتقا به طور کلی گسترش هوش مصنوعی در عرصه نظامی. گفته که این باید تحت کنترل باشه وگرنه این میتونه فاجعه به بار بیاره. ممنونم از شما. حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی و راهبردی از نیوکاسل. خب اجازه بدید برگردیم به خبر قبلی در مورد اسرائیل که ارتباطمون با تل‌آویو دچار مشکل شده بود. در حین اون خبر ساعتی پیش همونطور که بهتون گفتم کانال 12 اسرائیل اعلام کرده که ولیعهد عربستان سعودی برای مذاکره درباره عادی‌سازی روابط این کشور با اسرائیل به بحرین سفر کرده. آقای نتانیاهو و محمد بن سلمان در چند روز گذشته در همین زمینه به صورت تلفنی گفته شده که با هم صحبت کردند. به گفته کانال 12 اسرائیل این گفتگوها با وساطت بحرین و آمریکا صورت گرفته. ارتباطمون امیدوارم که این بار با بابک اسحاقی خبرنگارمون از تل‌آویو برقرار باشه و بتونیم صداش رو بشنویم. بابک، این رو داشتم در چند دقیقه گذشته ازت میپرسیدم که در خود اسرائیل چقدر این زمزمه جدی هست و چقدر اسرائیلی‌های مسلمان امیدوارن که بتونن مستقیم به حج برن در عربستان سعودی. خب به نظر میاد که ارتباط ما با تل‌آویو فعلا شبیه ارتباط عربستان سعودی با تل‌آویو کامل برقرار نیست و صدای همدیگر رو نمیشنویم. ممنونم از تو بابک اسحاقی و بازم از تو عذرخواهی میکنم که نتونستیم این ارتباط رو داشته باشیم. نشریه جروسلم پست میگه مقامات حکومت ایران همزمان با ادامه اعدام‌ها و ایجاد فضای رعب در داخل به دنبال حملات تازه علیه مواضع نیروهای کرد در اقلیم کردستان در شمال عراق. جروسلم پست به نقل از رسانه‌های کرد زبان میگه وزارت اطلاعات ایران دوباره به تازگی به مقامات عراقی و اقلیم کردستان هشدار داده تا زمان خلع اصلاح شدن نیروهای کرد در اقلیم به حملات نظامیش ادامه میده. جمهوری اسلامی تا به حال بارها به بهانه حضور احزاب کرد مخالفش در خاک اقلیم کردستان و همینطور حضور نیروهای اسرائیلی به این مناطق حملات موشکی و پهپادی انجام داده. همچنین پارسال و بعد از آغاز اعتراضات سراسری در ایران با 12 موشک بالستیک خاک اقلیم رو هدف قرار داده.
شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی، اینجا در استودیو با ماست. خانم برادوس، یک دوره حملات زیاد بود به اقلیم کردستان، یک مقدار الان آروم شده، چقدر این نگرانی‌ها وجود داره که جمهوری اسلامی دوباره موج جدیدی از حملات رو شروع کنه؟ خب یکی از همون کارتایی که جمهوری اسلامی هر وقت داخل کشور اوضاع جوری میره که امکان دوباره خیزش انقلابی دوباره از سر گرفته بشه، چیزی که می‌بینیم، کارتی که می‌بینیم کارت همیشه احزاب کرد در اقلیم کردستان و چیزی که جمهوری اسلامی ایران از عراق می‌خواد چیزی واقعا سختیه برای هم اقلیم کردستان که اجراش کنن، هم برای عراق. چرا؟ چون که این احزاب کردی که تو این قسمت هستن، تو اقلیم کردستان عراق هستن، احزابی هستن که از اوایل سالهای 90 بین 96 95 قراردادی بستن، امضا کردن با احزاب کرد عراقی، با هم حزب اتحادیه میهنی، حزب دموکرات کردستان. قراردادش این بوده که به هیچ عنوان از این خاک استفاده نکنن برای حمله به خاک ایران و علیه جمهوری اسلامی هیچ عملیات نظامی انجام ندن و عملیات نظامی هم انجام ندادن. حتی یادتونه آخرین موردی هم که اشنویه رو خواستن که یک جوری به نظر خود من اینجا هم توضیح دادم، گفتم یه تاکتیک سعی کردن که یه جور نشون بدن از نیرو خارج شده که نیروهای پشمرگ وارد اشنویه بشن، بعداً بگم بله این انقلاب یه انقلاب جنگ شروع شده، وایلنس شروع شده و این به خشونت کشیدن انقلاب از روز اول چیزی بوده که جمهوری اسلامی خواسته. انصافاً هم گروه‌هایی توی اقلیم کردستان خویشتن‌داری کردن، هیچ واکنشی نشون ندادن. چیزی که تا الان ازشون دیدیم همیشه یه پیام بوده، کار ما از نظر چه کارهای حزبی و کاری که در داخل ایران انجام میدیم کارهای مدنی هستن از طریق مردمی که در داخل هستن و هیچ عنوان این اسلحه‌ای که داریم برای حمله استفاده نکردیم. این اسلحه‌ای است که گفتن برای دفاع استفاده کردیم و چیزی هم که تله که جمهوری اسلامی براش نقشه کشیده بود که اینا میان داخل شهرها، چیزی که منطقی که جمهوری اسلامی داره حتما میان و برای دفاع از مردم. حالا اینم باید بگیم که واقعا مردم کرد در ایران و حتی در کردستان عراق هم خیلی اونایی که کردای ایران هستن این گلایه رو همیشه از احزاب کرد داشتن که شما چرا مثلا دست به اسلحه نمیبرید در مقابل جمهوری اسلامی. خب این احزاب جوابشون همیشه این بوده که ما روش جنگمون تغییر کرده، در حالی که اولین روز هم که این جنگ رو شروع کردیم در حالت دفاعی بوده نه در حالت حمله و این سیاست رو اجرا کردن تا الان. در مورد کردستان عراق چند تا مورد هست که اجازه نمیده این توافقاتی که بین بغداد و جمهوری اسلامی است به نتیجه برسه. به نظر من اولین و مهمترین موردش همون حسیه که مردم کرد نسبت به این گروه‌های حزبی دارن در داخل اقلیم کردستان عراق. اینجا ما در مورد مجاهدین خلق صحبت نمی‌کنیم، ما در مورد کردهایی صحبت می‌کنیم که همخون و هم نژاد همن در یک منطقه زندگی می‌کنن. برای همین برای خود مقامات اقلیم کردستان کار آسونی نخواهد بود و مطمئناً چنین چیزی رو نخواهند خواست که احزاب کرد اونجا رو خالی کنن، چون که اینجا از نظر سیاسی می‌دونیم کارت سیاسی برای احزاب کردی که می‌دونیم اپوزیسیون توش خیلی قویه، رقابت برای انتخابات خیلی قویه. ما انتخابات مجلس کردستان عراق داریم در ماه نوامبر، 100% چنین طرفی نمیبرن. ولی بالانس دشواریه برای مسئولان اقلیم دیگه، اینطور نیست؟ یعنی هم مرز شما جمهوری اسلامیه که میخواد سر به تن بسیاری از این گروه‌ها نباشه و در این حال شما دارید میزبانی هم میکنید از تعدادی از اونها، کار دشواریه. اینطور و یه موضوع دیگه هم هست، الانم اقلیم کردستان چون که تحت اون فشار موضوع نفت با بغداد هست و جمهوری اسلامی قدرتی که الان در بغداد هست تحت کنترل جمهوری اسلامی است، باعث میشه اون فشار رو علیه اقلیم کردستان از طرف بغداد بیاره. مثلا خیلی وقتا پرسیدن چرا اقلیم کردستان به طرف رفراندوم استقلال رفت، همون فشار جمهوری اسلامی باعث شد به طرف استقلال بره. چرا؟ چون که بغداد اومد بودجه رو قطع کرد، وقتی یکم داعش حمله کرد حاضر نبود حمایت کنه از اقلیم کردستان و نیروهای نظامی یا تجهیزات نظامی بفرسته. خب شما اگه باشید به جای اقلیم کردستان چیکار میکنید؟ میرید خب به طرف همون استقلال یا همون رفراندومی که انجام دادن، در حالی که جمهوری اسلامی همیشه استفاده کرده از بغداد برای فشار آوردن. الان هم موقعیت اقلیم کردستان به نظر من تا حدودی در مورد موضوع نفت در ضعفه و به خاطر همین فشارهای جمهوری اسلامی علیه اقلیم کردستان بیشتر شده. ولی در مورد مورداتی که گفتم چند تا مورد هست اجازه نمیده این توافق بین بغداد و ایران به این نتیجه برسه که این گروه‌ها خارج بشن. یکیش موضوع خود مردم محلی، مردم کرد در اون منطقه هستن. دوم موضوع آمریکاست و اینکه آمریکا همیشه بر حسب توافقات نظامی که بین بغداد و آمریکا هست، آمریکا باید از خاک عراق حمایت کنه. بعد از خروجش چنین توافقاتی شده و مخصوصا که جمهوری اسلامی در مورد کی صحبت می‌کنه؟ در مورد سپاه پاسداران که در لیست ترور آمریکا وجود داره. در نتیجه اگر اون گروهی که داره حمله میکنه به اقلیم کردستان گروه تروریستی، آمریکا وظیفه داره در مقابل ترور که قراردادی که بین آمریکا و بغداد هست برای امنیت اینجا دفاع کنه از خاک عراق که اقلیم کردستان هم قسمتی از اونه. و این مورداتی هستن که خیلی سخته برای اقلیم کردستان و حتی برای عراق که بخواد چنین برنامه‌ای رو اجرا کنه. و خیلی کوتاه اگر بگید، یک نگرانی دیگری که جمهوری اسلامی دائما مطرح میکنه حضور و نقش سرویس‌های اطلاعاتی اسرائیل در اقلیم کردستان.
ببین چیزی که هست جمهوری اسلامی باید اول نگران داخل خود ایران باشه که میدونیم هر دو تامون هم خوب میدونیم که چقدر سرویس‌های اطلاعاتی اسرائیل داخل ایران نفوذ دارن. اقلیم کردستان اگه بود خب جمهوری اسلامی اومد گفتم ما فلان ویلا رو زدیم که اطلاعات اسرائیل اونجا داشتن برنامه‌ریزی می‌کردن، ولی دیدیم که یک خونه یکی از بیزنسمنای کردستان بود، ولی در داخل ایران دیدیم که قشنگ میتونن به هوادار استفاده کنن. داخل شهر اصفهان یکی از مهمترین پایگاه حالا ساخت هر چیزی بود اونجا نظامی بوده رو زدن. در نتیجه اینجا یک بهانه‌هایی وجود داره که می‌دونیم. خب این فقط اینو کوتاه بگم، وقتی برگردیم به مرز شرقی تو افغانستان که این جدیداً موضوع رود هیرمن خیلی گرم شده در مورد موضوعات ایران، برای منی که داشتم تعقیب می‌کردم خیلی جالب بود. مقامات جمهوری اسلامی تماماً میگن طالبان هنوز خوب بلد نیستن موضوعات مرزی رو اجرا کنن. طالبان هنوز مقامات قبلی افغانستان تو این حکومت هنوز شرکت دارن، این جرئت نداره در مقابل طالبان وایسه. بعداً دنبال یه موضوع میگرده که فکر میکنه این کارتو داره، این کارتو استفاده کنه. پس میبینیم اینجوری چقدر بازی کردن با کارت هاست تا بیشتر سیاست کردن. ممنونم از شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی اینجا در استودیو با ما. حزب تحریک انصاف پاکستان به رهبری عمران خان تصمیم دیوان عالی کشور برای محاکمه غیر نظامیان رو در دادگاه نظامی نقض آشکار قانون اساسی خونده. بر اساس گزارش‌ها مقامات پاکستانی در حال برنامه‌ریزی برای محاکمه نظامی حدود 7500 معترضی هستند که در خشونت‌های اخیر ضد دولتی دست داشتند. عمران خان گفته نه تنها تمام رهبران ارشد حزبش دستگیر شدند، بلکه حدود 150 پرونده در موردش باز شده و هر لحظه امکان داره خودش هم بازداشت بشه. عمران خان همچنین ژنرال عاصم منیر رئیس ستاد ارتش رو به تلاش برای جلوگیری از بازگشتش به قدرت متهم کرده. شیفا یوسفزئی روزنامه‌نگار در پاکستان میگه همه جناح‌ها باید برای حل بحران‌های سیاسی و اقتصادی پاکستان سر میز مذاکره بشینن. مریم نواز شریف دختر نخست وزیر پیشین نظر جالبی در این مورد داره. او که رئیس یکی از احزاب سیاسی مخالف هم هست میگه عمران خان باید هر چیزی که ما باهاش روبرو شدیم رو تجربه کنه. منظور او تجربه پدرش از زندان، اتهامات فساد و پرونده‌های دیگه است. پدرش رد صلاحیت شد، به خونه فرستاده شد و بعد مجبور شد کشور رو ترک کنه. وقتی اون میگه باید در همه سطوح عدالت برقرار بشه، منظورش اینه که عمران خان باید همه مراحلی که مریم نواز و پدرش با اون روبرو شدن رو تجربه کنه. برای مثال اون به اتهام فساد متهم شده، در حالی که او یکی از شناخته شده ترین خیرین است که پاکستان به خودش دیده، اما با این حال او با اتهام فساد روبروه. من خودم در دانشگاه القدیر درس خوندم. این یک دانشگاه معتبره و من واقعا خودم از موضوع پیرامون دانشگاه با خبر نیستم، اما اون چیزی که دیدم اینه که حدود 400 دانشجو در این دانشگاه پذیرفته شدن و تحصیل کردن و حالا زمین این دانشگاه مورد مناقشه است. حالا عمران خان در این مؤسسه خیریه القدیر با اتهام فساد روبروه. این دانشگاه از طریق این مؤسسه خیریه مدیریت میشد. یک موج خیلی خطرناکی در کشور وجود داره. همچنین دولت هم از ارتش خواسته که باهاش همکاری کنه. من فکر میکنم حالا که احزاب سیاسی خیلی در مورد ارتش شفاف هستن، باید با هم سر میز مذاکره بشینن و گفتگو کنن. من فکر میکنم همه احزاب سیاسی امروز باید سر میز مذاکره بشینن، چون الان پاکستان با یک بحران سیاسی روبروه. تنها مسئله بحران سیاسی هم نیست، بلکه حالا موضوع بحران اقتصادی هم هست. برای همین فکر می‌کنم باید همه یک راه حل اصلی برای حل بحران سیاسی و اقتصادی پیدا کنند. شیفا یوسفزئی در ادامه مصاحبه گفت شکاف بین احزاب سیاسی هیچ وقت مثل امروز عمیق نبوده. بیبی شهید بی‌نظیر بوتو. بله، ما قبلا هم اتفاقهایی مثل ترور بی‌نظیر بوتو در سال 2007 رو شاهد بودیم. مردم به خیابان‌ها اومدن، اعتراض کردند، ساختمان‌ها رو آتش زدند، وسایل نقلیه و خودروها رو آتش کشیدن. اما در حال حاضر شکاف عمیقی از نظر عدم اعتماد بین احزاب سیاسی، سازمان‌ها و حتی بین مردم به وجود اومده که این برای کل ملت بسیار ناراحت کننده است. این شکاف بزرگ با دستگیری نخست وزیر سابق عمران خان در حال عمیق‌تر شدنه. شیفا یوسفزئی بود، روزنامه‌نگار در پاکستان.
پژوهش‌های جدید در صنعت هوانوردی میگه تا 10 سال آینده میتونیم انتظار پروازهای بسیار سریع رو داشته باشیم. مثلا اگر الان سفر با هواپیمای معمولی از لندن تا سیدنی استرالیا حدود 22 تا 24 ساعت طول میکشه، ممکنه با روش جدید این پرواز فقط 2 ساعت زمان ببره. این نسل جدید پروازها به اصطلاح زیرمداری خواهند بود که در اون هواپیما با پرواز در ارتفاع بیش از 100 کیلومتری از سطح دریا از جو زمین خارج میشه، اما سرعتش به اندازه‌ای نیست که در فضا باقی بمونه. در حال حاضر شرکت‌های مثل ویرجین گالاکتیک و بلو اوریجین با پروازهای آزمایشی برای پروازهای زیرمداری آماده میشن. پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از اتاوا با ماست. آقای ناظمی، من که خیلی امیدی به صنعت هوانوردی ندارم. حتی کیفیت خدماتشون هم در مقایسه با در 15 سال پیش قابل مقایسه نیست. چقدر واقعا میشه امیدوار بود که به دوران طلایی هوانوردی برگردیم، چیزی شبیه به کنکورد یا حتی شاید فراتر از اون با این پروازهای زیرمداری؟ واقعیتش اینه که این 10 سالی که شما تو خبر خوندین و ما چند 10 ساله که داریم میشنویم که تا 10 سال دیگه فلان اتفاق میفته، تا 5 سال دیگه نمیدونم چه فلان اتفاق میفته. اما همونطوری که گفتین این پیش بینی ها مثل خیلی از پیش بینی های دیگه‌ای که تو حوزه فناوری توسط پیشگامان مطرح میشه به نتیجه نرسیده. برای مثال در مورد همین داستانی که امروز منتشر شده بود و خبرش پیش پخش شده بود، ببینید مثل در واقع موردی که شما گفتین، شما اگر یه توپ بسکتبال یا توپ فوتبال یا هر توپ دیگه ای رو وردارید و با یه سرعتی پرتاب کنید، هر چقدر نیرویی که بهش وارد می‌کنی بیشتر باشه، سرعت اولیه‌اش بیشتر باشه، دورتر روی زمین میفته. اگر بتونید اون رو برسونید به سرعت 28700 کیلومتر در ساعت، این دیگه بر نمیگرده زمین، یعنی شروع می‌کنه دور زمین چرخیدن، اصطلاحاً وارد مدار زمین میشه. هر سرعتی کمتر از این اصطلاحاً به ساختارهای زیر مداری بدل میشه. هواپیماهایی که ما امروز داریم و در واقع هواپیماهای رایجمون هستن، هواپیماهای تجاریمون هستن، همشون اون بخشی که در واقع بخش مسافربری هست با سرعت زیر صوت حرکت میکنن. سقف ارتفاع پروازشون چیزی حدود 12 کیلومتر هستش. حالا این پیشنهاد میگه که ما زمانی که مثلا چیزی مثل ویرجین گالاکتیک رو داشتیم که در واقع یک حالت دوگانه از هواپیما فضاپیما که میره به لایه فوقانی جو و در واقع در زیر 100 کیلومتر پرواز میکنه، به جای که ما بریم بالا و فقط برگردیم که چند ثانیه حالت بی‌وزنی رو داشته باشیم، این رو در یک مسیر طولانی تر بذاریم، همونطور که گفتیم برای مثال لندن تا سیدنی رو در فاصله 2 ساعت طی کنیم. اما این خیلی نگاه آینده نگرانه تری هست نسبت به اون چیزی که فناوری امروز به ما الان اجازه میده که در آینده میان مدت تر بسازیم. همونطور که میدونید چند تا مشکل وجود داره. یکی اینکه وقتی که هواپیمای ما در ارتفاع حدود 10 کیلومتری پرواز میکنه، شما در لایه فشرده جو هستین، اکسیژن وارد میشه، بنابراین موتورهای رایج میتونن بسوزن. شما وقتی که برید بالاتر و در واقع غلظت جو کم بشه، خب اکسیژن کمتر میشه، بنابراین اون اکسیداسیونی که در موتور بعد انجام بشه نمیشه، سوخت رایج رو نمیتونید استفاده کنید. حالا بین ارتفاع 12 کیلومتری که ارتفاع فعلی هست و ارتفاع حدود 90 کیلومتری که این طرح‌ها پیش بینی می‌کنن، بازی وسیع هست که در واقع برخی از شرکت‌های اصلی رو اون تمرکز کردن. برای مثال بوئینگ الان طرحی رو داره که برگرده و هواپیماهایی رو بسازه به شکل ترکیبی که با سرعت 5 برابر صوت حرکت کنن، با اندکی تغییر و در واقع سوخت دوگانه با 8 برابر سرعت صوت میتونن حرکت کنن و ارتفاع پروازیشون رو به چیزی حدود 2 برابر سطح موجود، حدود 30 کیلومتری از سطح زمین برسونن. همونطور که شما گفتید رسیدن به سرعت پرواز صوت آنچنان چیز جدیدی نیست. ما کنکورد رو داشتیم که البته کمی زودتر از اون که تکنولوژی امن بشه به نتیجه رسید، واسه همین به خاطر حوادثی که داشت. الان یه شرکت دیگه هم حتما در جریان هست، شرکت بوم اینجا در کلرادو داره یه پروژه مشابه انجام میده. حالا مداری نیستش ولی قرار سرعت صوت رو بشکنه و همین الان هم بعضی شرکت‌ها مثل خطوط هوایی یونایتد باش قرارداد بستن. بله، میگم چندین شرکت هستن. بوئینگ رو از این جهت عرض کردم که خب به خاطر اینکه با در واقع امکان تجاری وسیع‌تری داره، شاید امیدوارانه تر بشه بهش نگاه کرد. به نظر میرسه اگه بخوایم واقع گرایانه نگاه کنیم، پیش از اینکه این سفرهای سفرهای هوافضایی بهش شاید بتونیم بگیم شکل بگیره، نه و در نظر هم داشته باشین یه نکته، حتی اگر این به شکل آزمایشی اتفاق بیفته، مثلا موردی که مثل ویرجین گالاکتیک البته به شکل در یک مکان بود، به شکل زیرمداری ساده بود، هزینه‌ای که برای مسافر داره چقدر هست؟ برای مثال
شما الان مثلا نمیدونم اگه بلیت لندن به استرالیا برای مثال عدد دقیق رو من نمیدونم، رو من حرف من حساب نکنم، مثلا چون $5000 $4000 باشه، آیا شما حاضر $250000 $300000 بدید برای یک پرواز 2 ساعته؟ افراد خاصی ممکنه، اما اینکه بخواد تجاری و عمومی بشه شاید امکان پذیر نباشه. قدم واقع گرایانه بعدی این هستش که ما اولا به سمت هواپیماهای فوق صوت بریم، ثانیاً با استفاده از بهبود شبکه‌های در واقع ساختارهای پیشرانمون و در واقع تغییر انتقال از موتورهای فعلی، موتورهای بنزینی که احتیاج به اکسیژن دارن و باید در لایه فشرده جو باشن، به در واقع موتورهایی که میتونن تو لایه‌های بالاتر فعال کنن، جایی که اکسیژن هوا کمتر هست، اندکی سرعت‌ها رو بیشتر کنیم و این اندکی خودش رو میتونه در مقیاس تجاری نشون بده. پروژه‌های متعددی در جریان هستش. شاید اون بازه 10 سال در واقع بازه‌ای باشه که ما بتونیم پروتوتایپ‌ها یا پیش‌نمونه‌های این گونه پروازها رو بهش برسیم، کماکان تا تجاری شدن با وضعیت سرمایه‌گذاری فعلی. اگر امروز تمام کشورها بیان یا تمام شرکت‌ها بیان یه سرمایه عظیم و یک نیروی عظیم بذارن، بله تا 3-4 سال دیگه تا 10 سال دیگه امکان پذیره. اما با آنچه که امروز می‌بینیم، به قول شما حتی سرویس‌های درون هواپیماهای موجود ما به شدت کاهش پیدا کرده. غیر از موارد خیلی خاص در واقع ما با شاهد کوتاه شدن فضای بین صندلی‌ها هستیم و هزار یک چیز دیگه که مسافران دائم پروازهای هوایی باش دست به گریبانن. این به نظر میرسه یکی از همون در واقع خیلی کوتاه اگر بفرمایید نشون میده که مسافران بنابراین رو هزینه بسیار حساس هستن که اتفاقا شرکت‌های با قیمت پایین توفیق بیشتری داشتن. قطعا همینطوره، به خاطر اینکه شما در واقع در زمانی که میخواید پرواز بکنید در یک معادله هستید. هزینه‌ای که اون زمان در پرواز براتون مصرف کنه با هزینه‌ای که برای بلیط میدین، اگر قرار باشه که این تعادل به هم بریزه، مثلا شما هزینه سفری کردن 12 ساعت یا 20 ساعتتون بیشتر بیارزه برای اینکه بخواید مثلا در 2 ساعت برید، خب معلومه که اون رو انتخاب میکنید. و اگر شما مسافر خاص داشته باشید، اون موقع میشه مثل وضعیت فعلی که بلو اوریجن در مقطع فعلی داره یا در واقع ورجن گالاکتیک داره، برای افراد خاص است. اگر بخواید تبدیلش کنید به فاز تجاری که در واقع سودآور باشه، اون وقت باید که در واقع بازه مشتریانتون رو وسیع‌تر کنید، هزینه باید بیاد پایین. ممنونم از شما پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از اتاوا کانادا با ما. و ممنون از شما که ما رو در برنامه 24 امشب همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از همینجا واشنگتن دی سی به پایان میبریم.